خبرگزاری اسیت نیوز قصه جالب از جانب جراح اسیتین کزبک کودزایف به پایه‌اش روز کردن مولوده نام دختر خردسال از تاجیکستان را نشر کرد. مولوده با آنکه به سن 13 رسیده بود به علت فلج کودک به پای خود راست ایستادن نمیتوانست و با یک عذاب و مشقت زیاد چارقوک حرکت میکرد. ویدیوی چگونه با عذاب حرکت کردن مولوده را نمایندگان یک سازمان خیریه به جراح کزبک کودزایف از شهر ولادیکافکاز پایتخت جمهوری اسیای شمالی روسیه فرستادند. طبیب از دیدن لحظه های با چه مشقت با قوت دستانش خود را کشاله کرده بردن مولوده خیلی برکت آمد و خودش پیشنهاد کرد که آماده است این دختر تاجیک را به پول جراحی کند. کزبک کودزایف گفت مرا آن لحظه برکت آورد که او در روی حوله چارقوک را میرفت و کفشانش را در دستانش پوشیده بود نه در پایهایش. این مرا سخت برکت آورد و من به خود گفتم که باید من به او کمک کنم. یک طبیب از تاجیکستان پول سفر عائله مولوده تا ولادیکافکاز را پرداخت کرد و مولوده با پدر و مادرش به آنجا آمدند. روز 13 ینور عملیات جراحی انجام داده شد. عملیات خیلی مرکب بود و قریب 4.5 ساعت دوام کرد. پایهای مولوده قطع نمیشد، موشک‌هایش ضعیف بودند و از این رو پایهایش زود آویزان میشدند. ما خیلی از استخوان‌های پای و ران و زانو و کف پای مولوده را با روی جراحی تغییر دادیم که او به پایش راست ایستادن تواند. نقل میکند جراح الکی 3 روز بعد جراحی مولوده کم کم به خیستن سر کرد. هرچند هنوز با پای خود را گشتن برای او مشکل است ولی کزبک کودزایف مطمئن است که در آینده او میتواند با راحت خودش مستقلانه بدون کمک دیگران راه بگردد. در حال حاضر مولوده در ولادیکافکاز دوره ریابیلیتاسیا را میگذرد که تا از پایهایش گرفتن دستگاه‌های الزارف کمش 1 ماه باید دوام کند. برای این مدت برای مولوده یک منزل را در ولادیکافکاز اجاره گرفتند.